چرا اینجوری نگاه میکنی؟ خیلی بهت میاد. مرسی. میدونی ساعتم کجاست؟ پیداش نکردم. بگیر. مرسی. من چطور شدم؟ خیلی خوب. همین؟ فقط خوب شدم؟ ای بابا چرا ناراحت میشی؟ خیلی خوشگل شدی اون؟ هدیه من کجاست؟ کدوم هدیه؟ هدیه سالگرد ازدواجمون. اونو که هنوز نگرفتم. یعنی چی؟ مگه نگفتی گرفتی؟ آره، اما تو رو درواسی گیر کردم پیش مونا. مونا که غریبه نیست که بخوای تو رو درواسیش دروغ بگی. اون یه جوری پرسید، گفتم این جوری بگم بهتره، واسه همین گفتم. اون وقت اگه ازم پرسید پلاکت کجاست چی بهش بگم؟ اون ازت نمیپرسه. اگه هم پرسید بگو یه جایی گذاشتم یادم نمیاد. خودت یه چیزی بهش بگو دیگه. الکی چرا؟ خب یه هدیه کوچیک میگرفتی. حداقل حرمت عشقمون رو حفظ میکردی. آره درست میگی. معذرت میخوام، دفعه بعدی به این چیزا حواسم هست. تو حواست نبود ولی مونا حواسش به همه چی بود. خیلی بهمون محبت داره. واقعا دوست خوبیه. وقتی بهش نیاز دارم مامانم میشه، خواهرم میشه، دوستم میشه. بیا، مامانت و خواهرت و دوستتم رسیدن. منتظرمونه. میگه که سورپرایزم داره. پس منم تو ماشین منتظرتم باشه. زود بیا. خب هدیه خانمت کجاست؟ هنوز نداده ولی میده. چرا؟ اون فرصت نشد. حالا فرصت شد بهش میدم. نیت انسان که پاک باشه دنبال فرصت نیست. ببخشید. شاهمیر چرا ناراحت میشی؟ مناست دیگه، دوستمونه. دوستمون که هست، پس دوست بمونه. من بهت هدیه بدم یا ندم بین ما دوتاست. این وسط این چی کار است که دخالت میکنه؟ اشکال نداره، خودمون 3 بودیم، کسی نبود که. ناراحت نشو.